پادشاه ما چه چیزی در خواب دید که اونو به وحشت انداخت؟ داستانی که نشون میده خواب‌ها میتونن حقیقت داشته باشن. سلام به همه. امروز میخوایم درباره خوابی که آستیاگ آخرین پادشاه ماد و به در بزرگ کوروش بزرگ دیده بود صحبت کنیم. پس با ما تا آخر این ویدیو همراه باشین تا از ناگفته‌های این داستان با خبر بشین. این داستانیه که هر ایرانی باید بدونه. کاخ آستیاگ در حکمتانه مثل هر شب در سکوت شبانه فرو رفته بود. شب از نیمه گذشته بود. آستیاگ در اتاق خوابش بر روی تخت خوابیده بود و در رویای خود غرق شده بود. آستیاگ خواب دخترش ماندانا رو میدید. اون در خواب دید که از شکم ماندانا رودی جاری شده و تمام اتاق، راهروها و در نهایت کاخ آستیاگ و تمام سرزمین ماد رو زیر آب برده. آستیاگ وحشت زده از خواب میپره. قلبش تند میزنه و عرق سردی بر پیشونیش نشسته. آیا این خواب فقط یک رویای بی‌معنی بود یا پیغامی از آینده داشت؟ آستیاگ تمام شب رو بیدار میمونه و به این چیزها و اتفاقاتی که در خواب دیده بود فکر میکنه. صبح روز بعد آستیاگ که هنوز از دیدن خواب پریشون بود، تصمیم میگیره خوابش رو برای ستاره شناسان و خوابگزاران دربار تعریف کنه تا شاید اونا بتونن این خواب رو براش تعبیر کنن. خوابگزاران و ستاره شناسان دربار بعد از شنیدن خواب آستیاگ به فکر فرو رفتن و بالاخره تصمیم گرفتن تا خواب رو برای آستیاگ تعبیر کنن. یکی از اونها پیش آستیاگ رفت و گفت پادشاها، این خواب نشونه ای از آینده است. به زودی دخترت ماندانا صاحب فرزندی میشه که تهدیدی برای تاج و تخت توه. باید مراقب باشی. اما ماندانا تنها فرزند آستیاگ هنوز ازدواج نکرده بود. آستیاگ میدونست که نباید خوابش رو نادیده بگیره و باید تصمیم بگیره تا آینده سلطنتش در خطر نباشه. آستیاگ تصمیم گرفت دخترش رو به همسری کسی در بیاره که در حکومت ماد و حکمتانه قدرتی نداشته باشه. به همین خاطر دخترش رو به ازدواج کمبوجیه پسر فرمانروای پارس در آورد تا هم شأن و منزلت خودش و دخترش حفظ بشه، همین که خانواده دامادش در حکومت قدرتی نداشته باشن، چون در اون زمان قوم پارس تحت سلطه و فرمان پادشاه ماد بودن. تازه این ازدواج باعث میشد که فرمانروای پارس یا همون کوروش اول پدر کمبوجیه هیچ وقت به فکر شورش نیفته. ماندانا با کمبوجیه ازدواج کرد و پس از مدتی صاحب فرزندی شدن که اسمش رو کوروش گذاشتن. با به دنیا آمدن کوروش دوباره ترس و نگرانی تمام وجود آستیاگ رو گرفت. آستیاگ تصمیم میگیره با کشتن کوروش تاج و تخت خودش رو از خطر حفظ کنه. پس به یکی از سرداراش به نام هارپاگ دستور میده تا پیش ماندانا بره و کوروش رو به بهانه آموزش به کاخ آستیاگ در حکمتانه بیاره، ولی اونو در وسط راه بکشه و از بین ببره. هارپاگ به پارس رفت و کوروش رو از پدر مادرش گرفت تا به حکمتانه ببره و نقشه آستیاگ رو عملی کنه. اما توی راه برگشت همش به این موضوع فکر میکرد که اگه کوروش رو از بین ببره و آستیاگ هم از تصمیم خودش پشیمون بشه، اون وقت تکلیف هارپاگ چی میشه؟ به خاطر همین تصمیم گرفت کوروش رو به مهرداد، چوپانی که تو مسیر حکمتانه گوسفندش رو به چرا برده بود، بسپاره. نزدیک چوپان میره و موضوع رو براش تعریف میکنه. مهرداد هم قبول میکنه تا کوروش از هارپاگ تحویل بگیره. لطفاً تو کامنت ها برام بنویس اگه تو جای هارپاگ بودی چی کار میکردی؟ کوروش رو میکشتی یا از ترس اینکه آستیاگ بعداً پشیمون بشه اونو به کسی میسپردی؟ مهرداد کوروش رو پیش همسرش میبره و ماجرا رو براش تعریف میکنه. از اونجایی که مهرداد و همسرش به تازگی بچه‌شون رو از دست داده بودن، تصمیم گرفتن تا کوروش رو به عنوان بچه خودشون بزرگ کنن. کوروش در خونه مهرداد و همسرش بزرگ شد و با مهرداد گوسفندا رو به چرا می‌برد و بعضی از روزها با بچه‌های دیگه به بازی کردن مشغول می‌شد. اما بعد از چند سال یه روز توی بازی کوروش نقش پادشاه رو بازی می‌کنه و دستور میده یکی از بچه‌ها رو که برخلاف دستورات کوروش عمل کرده بود توسط سربازاش تنبیه بشه. اما اون بچه که از اشراف‌زادگان بود پیش پدرش میره و با گریه ماجرا رو برای پدرش تعریف میکنه. پدرش هم پیش آستیاگ میره و ماجرا رو برای آستیاگ بازگو میکنه. آستیاگ دستور میده کوروش رو به دربار بیارن و ازش در مورد حکومت کردنش بین بچه‌ها سوال میکنه. کوروش هم به سوالهای آستیاگ جوابایی میده که باعث تعجب اون میشه. آستیاگ دستور میده تا مهرداد رو به دربار بیارن تا در مورد کوروش و آموزش‌هایی که دیده بهش توضیح بده. مهرداد که حسابی ترسیده بود کل ماجرا رو برای آستیاگ تعریف میکنه. آستیاگ که تازه از ماجرا خبردار شده بود هارپاگ رو به دربار فرا میخونه و ازش میخواد به طور کامل داستان رو براش تعریف کنه تا ببینه جریان از چه قراره.
هارپاگ هم میگه ترسیده بوده که آستیاگ بعداً از تصمیم خودش پشیمون بشه و اول از همه هارپاگ رو اعدام کنه. اما این جواب هارپاگ آستیاگ رو قانع نمیکنه و دستور میده تا هارپاگ رو مجازات کنن. این اتفاق باعث میشه تا هارپاگ از آستیاگ کینه به دل بگیره و منتظر یه فرصت مناسب میمونه تا از آستیاگ انتقام بگیره. آستیاگ که حالا از هویت کوروش باخبر شده بود، نگرانیش بیشتر میشه و نمیدونه که باید با کوروش چه کار کنه. چون میترسه در صورتی که به کوروش آسیبی بزنه، پدرش و قوم پارس بر علیه اون شورش کنن و حکومتش رو به خطر بندازن. به خاطر همین با دستپاچگی تصمیم میگیره کوروش رو به پیش پدر مادرش بفرسته تا بعداً برای اون تصمیمی بگیره. با رفتن کوروش به پارس، آستیاگ هم موضوع رو فراموش میکنه و کوروش در پارس با آموزش‌های کمبوجیه بزرگ میشه و به یه جوان زیبا و قدرتمند تبدیل میشه. از اونجایی که ذاتاً یک رهبر و فرمانروا بود، تونست خیلی سریع میون پارسا به محبوبیت برسه و فرمانروای اونا بشه. در ویدیوی بعدی براتون تعریف میکنم ماجرای آستیاگ و کوروش آخرش چی میشه. ویدیوی بعدی ما رو از دست ندین. اگه از این ویدیو لذت بردید، لطفاً با لایکاتون به ما انرژی بدید و با دیگران به اشتراک بذارید. همچنین نظرات و پیشنهادات خودتون رو در بخش کامنت ها با ما در میون بذارید. ما عاشق این هستیم که با شما در مورد تاریخ ایران صحبت کنیم.